وقتی حرف از دانمارک و رقابت‌های جام ملت‌های اروپا میشه، همه یاد صحنه ایست قلبی کریستیان اریکسن توی سال 2020 میافتن. اما امروز میخوام راجع به سال 92 صحبت کنیم، سالی که دانمارک فراتر از حد انتظار ظاهر شد و یک کار خیلی بزرگ انجام داد. با ما همراه باشید. مهمون‌های ناخوانده داستان‌های جالبی توی تاریخ فوتبال دارن. یکی از داستان‌های فراموش شده مربوط به اونها حضور هندوراس توی کوپا آمریکای 2001 است. در آستانه شروع رقابت‌ها، بازیکنان تیم مدعی آرژانتین از طرف گروه‌های تروریستی تهدید به مرگ شدند و فدراسیون فوتبال آرژانتین در آستانه شروع رقابت‌ها انصراف داد. مسئولای کنفدراسیون فوتبال آمریکای جنوبی تصمیم گرفتند جای آرژانتین یک مهمون دعوت کنند و هندوراس این دعوت رو پذیرفت. انتظار میرفت این تیم قاره آمریکای شمالی و مرکزی زود حذف بشه، اما اونا در عین نداشتن آماده سازی خاصی از گروه صعود کردند. برزیل بزرگ رو حذف کردند و در نهایت به مقام سوم رسیدن تا یکی از بزرگترین شگفتی‌های فوتبال رو خلق کرده باشند. خب قبل از اینکه وارد بحث رقابت‌های جام ملت‌های اروپا سال 1992 بشیم، یادتون نره که ما رو تو یوتیوب سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید که سایر ویدیوهای طرفداری رو از دست ندید. خب واسه این سال 92 دانمارک. آره، سال 92 یه اتفاق ویژه داشت و به غیر فوتبالی ترین شکل ممکن دانمارک تونست صعود کنه به یورو. اول بگم که تو مرحله انتخابی دانمارک و یوگسلاوی همگروه بودن و توی اون گروه یوگسلاوی با 14 امتیاز و دانمارک با 13 امتیاز اول و دوم شدن. خب یوگسلاوی تونست به یورو 92 صعود کنه، اما دانمارک جواز صعود رو نگرفت. ولی چند ماه مونده به بازی‌های یورو که توی سوئد برگزار می‌شد، سازمان امنیت قطعنامه 757 علیه یوگسلاوی صادر کرد و اونا رو به خاطر کشتار توی بوسنی از تمام رقابت‌های ورزشی محروم کردن. این اوج خوششانسی دانمارکی‌ها بود که با یه امتیاز اختلاف دوم شده بودن تو گروهشون و تونستن صعود کنن به جام ملت‌های 92. تیمی که خود بازیکناش تو مسابقهشون گفتن ما اصلا رفته بودیم برای تعطیلات، دیگه از شرایط مسابقه هم خارج شده بودن، اما خبری که شنیدن تیمو جمع کردن و رفتن به کشور سوئد. توی مرحله گروهی سوئد با دانمارک با سوئد و فرانسه و انگلیس هم سوئد میزبان بود. سوئد میزبان، انگلیس بزرگ، فرانسه بزرگ و دانمارکی که بدون آماده سازی راهی مسابقات شده بود تونستن از اون گروه بعد از سوئدی که صدرنشین شد دوم بشن و به مرحله بعد فرانسه حذف شدن. فرانسه رو توی دور سوم گروهی 2-1 میبرن و با انگلیس مساوی میکنن. تو مرحله حذفی میخورن به هلند قدرتمند دهه 90 توی ضربات پنالتی مغلوب دانمارک و این چهره پیتر اشمایکل از اینجا دیگه اوج درخششش شروع میشه، درخششش توی عرصه ملی و باشگاهی و به چهره بین‌المللی تبدیل میشه. بعد از اینکه تونستن هلند رو توی مرحله نیمه نهایی حذف کنن، باید تو بازی فینال جلوی آلمان قرار می‌گرفتن. آلمان که قدرت همیشه فوتبال اروپا بوده، یعنی از اون تیم‌هاست که کمتر افت داشته، توی سال 92 اما مغلوب پیتر اشمایکل میشه. آلمانی‌ها هر چی میزنن اشمایکل میگیره. حتی فکر کنم تو فینال یه پنالتی هم نه تو بازی هلند بود که پنالتی میگیره. فینال جذابی میشه. آلمانی‌ها سوئد رو حذف کردن، سوئد میزبان رو حذف کردن و به فینال رسیده بودن. برای همین جو استادیوم تقریبا به نفع دانمارک بود. ضمن اینکه خب دانمارک و سوئد کشورهای نزدیک به هم هستن، تماشاچی‌هاشون اومده بودن. با این گل راه دور این دفاع رو افنبرگ فکر کنم، آره، با این گل جلو میافتن، اما گل مساوی رو فکر کنم میخورن و 2-1 برنده بازی میشن در نهایت. این قهرمانی دانمارک اگر نگیم شبیه قهرمانی یونان توی یورو 2004 دست کمی از اون نداره. کدومو عجیب‌تر میدونی؟ به نظرم این. ببین یونان آماده تورنمنت بود، اما دانمارکیا میگم از تعطیلاتشون، از استراحتشون خبر رسید که باید توی یورو شرکت کنن، تیمو جمع کردن بدون آماده سازی و با درخشش فوق ستاره‌هاشون. لادروپ هم فکر کنم یکی از اعضای این تیم بود و اشمایکلی که پرستاره تر از یونان بود، یعنی 100%. ولی میگم از این نظر که آماده بازی نبودن، فکر کنم یهو پاشی بری یه جا قهرمان شین. خیلی
بعد تیمایی مثل آلمان، این آلمان خیلی تیم قدرتمندیه. آلمان، انگلیس و فرانسه که بالاخره فرانسه رو بله و دانمارکی که هلند بازی هلندشون 2-2 میشه. اون بازی خیلی جذاب‌تر از فینال. یعنی به نظرم اگه به دانمارک به کدوم بازی بیشتر بهتون چسبید فکر کنم هلند رو بگن. ولی درخشش اشمایکل اولین قهرمانی و آخرین قهرمانی دانمارک رو براشون آورد. شما گفتی که با یه خاطره تلخ همه دانمارک رو یادشون میاد، اما به نظرم بهتره که با این قهرمانی همه از دانمارک یاد کنن. آره. مرسی حسین. و اینم لحظه قهرمانی اهدای جام دانمارک توی رقابت جام، تنها مدال در واقع تنها جام ملی این کشور دیگه. جام جهانی که داستان نداشتن. بله مرسی حسین. مرسی از شما که با ما همراه بودین. قهرمانی عجیب دانمارک سال 92 رو با هم دیگه دیدیم. یادتون نره که ما رو تو یوتیوب سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید که بقیه ویدیوهای طرفداری از دست ندید. تا دیدار دیگه، خدا نگهدار.